قدیم مردم قانع بودن. تخته رو بی زحمت دختر رو بدی. او دوستم بمونه. اون سفیده رو. شماش میگی چی؟ بش داش. بش داشت. یعنی 5 تا داش. ذهنی میزدن. ذهنی میزدن نقشه ها رو. بله بسیار عالی، زیباست. ما از اونها یاد گرفتیم. خودشون استادن. ولی خونه خودتونه، بفهمید. تعارف نکنید. من میخوام اینو بدونم. نتیجه گیری میکنید. این آقا خوشتیپ که اینجا نشسته، ایشون که خانه بشه توی قبل ازدواج، یعنی برای موقع ازدواج دزدیدنش. بله. بریم جلوتر. ما میریم سمت یه اقامتگاهی، گفتن اسمش چیست؟ یاشی کیامکی که از روستاهای نزدیک شهر مرزی جلفا. نمیدونیم، میخواییم بریم ببینیم چیه. شما از کجا میدونید؟ شما هم گیرده میگی؟ بله. آخه منطقه ما ترک زیاد داره. ما از اونها یاد گرفتیم. خودشون استادن. ولی ترکی برای آقا ما نونمون رو خمیر میزنیم. خیلی خوش اومدین. اینجا بومگردی اقامتگاه یاشل کمکی تا آذربایجان شرقی جلفا نقطه صفر مرزی ایران و نخچوان هستیم. بسیار عالی. بریم چند تا اتاق ببینیم. بفرمایید. بفرمایید. اینجا هم یه اتاقمونه. به به، بسیار عالی. کاملا فضا رو سنتی گرفتین ها. درسته؟ آره دیگه، سعی کردیم که اون زندگی که قدیما داشتن اینجا به تصور بکشیم. به به، بسیار عالی. واقعا نتیجه بخش بوده. بسیار عالی. اینا پرده های سنتی ما هستن که قدیما برای عروسا جهزی عروسا میذاشتن. دست بافت خود مادر بزرگامون هستن که با نخ و سوزن خودشون اینا رو طرح میدادن، شکل میکشیدن روشون. بسیار عالی. یه تنور رو بازسازی این هم شومینه است، شومینه قدیمیه که قدیما بخاری اینا نبود، مردم تو خونه های از این شومینه ها استفاده میکردن برای پخت و پز اینا. بله بسیار عالی. برای گرمای خونه. اونم دو تا سازهای آذربایجان. حالا آره دیگه، نماد گیتار یکی، اون یکی ولی ساز گیتار خوبه دیگه. حالا این خوب نیست. اون چی میگن؟ عاشق بشه. عاشق میگن. آره. عاشق. به به به. ساز عاشق هم داریم اینجا. بله. این صندوقچه های قدیمی هستن که تو هر خونه ها پیدا میشه. بعد مخصوص مادر بزرگا بوده. مادر شوهرها بودن که همه چیز از دست عروسا به نواها قایم میکردن، مثل چای، خوراکی، کله قند و اینا میذاشتن داخلش که دیگه بچه ها نتونن فضولی کنن درش بیارم. اکثرم در می آوردن و نوش جان میکردن. بازش که درشو باز کنید. اون روزنامه هم خودش قدمت داره. بله این هم خیلیشون خودشون روزنامه های اون موقع میزدن. ببین و هنوزم چشم خورد اینجا از شاه نوشته بود یه لحظه. روزنامه های قدیمی هستن. بله قدیمی هستن. بسیار عالی. این هم قالیچه ها، کناره های فرش های دست بافت همین روستا هستن که فرش تبریز تو دنیا معروفه. بله. بعد به این چی میگن الان؟ به این کناره میگیم ما. کناره. بله کناره میگیم.
یعنی کنار مثلا فرش‌های بزرگ میندازن. آها. آره کناره میگیم به صورت ماش. نواری میشه. بله. بعد بافتا طرحش ذهنیه دیگه، فکریه یا نه طرح داره؟ اکثر اوستای قدیم طرح نداشتن، ذهنی میزدن نقشه ها را. بله بسیار عالی، زیباست. این تابلو هم گتمش از 100 سال بیشتره، از بابا بزرگم رسیده بهم. ایشون هم واسه مامان بزرگم نمیدونم دیگه از کجا سوغات آورده بوده، دست باف خودش با نخ و سوزن روی پارچه کار کردن. بله. و خانم این یعنی یه قدمت 100 ساله داره؟ آره شاید هم از 100 سالم بیشتر باشه. چقدر زیبا کار کردن اون موقع این طرحو. سلامت باشه. بسیار عالی. اینم یه اتاق دیگه مونه برای 2 الی 4 نفر است. آره این قفلش هم قفلش قدیمی ها. بله قفلاشون درا خودشون قدمتشون بیشتر از 70-80 ساله. به به. اینم به سبک قدیمی از این سقفا چیز می‌زدن. بله. پرده می‌زدن. پنجره. یعنی تلویزیون از این تلویزیون قدیمی 50-60 سال پیش گذاشتیم. این ساعت هم قدیمیه. این ساعت هم قدیمیه، جا ساعتی خیلی قدیمیه. آره این قدیم تو اینا ساعت میذاشتن. شیشه مشجرا میذاشتن. از این شیشه ها واحد بود. یه نوع ساده بود یه نوع اینا بود. ولی واقعا کیفیتشون خوب بود. بله. بسیار عالی و این پرده های بسیار زیبا. خب این قالبا خش درست میکردن باهاش برای دیوار سازی اینا مردم استفاده میکردن. اینم که ترازوی دستی، حالا این خیلی کهنه است. خیلی هم قدیمیه. آره ترمیم درست بشه دیگه بازسازش کنیم. اینا هم قدیمی هستن. بسیار زیبا. Gece ballağı oldu ya. Oldu. Pistayı böyle yaksa da. Reçet versin inşallah. Yaxşı olsun, inşallah porfuruş olsun, müşteri olsun bu inşallah satasan. Zəhmətlərinə və sıxa inşallah. Müşteri de var. İnşallah. Çox yaxşı, çox gözəl. Allah saf can versin, zəhmət çəkirsən işlə. Əllərini maslaq görsəm lazım, dırnaqlarını görsəm. من حسین پور ابراهیم. بله. اهل ساکنه داران. در جلفا. بومگردی هم مال دخترم. به بسیار عالی. خب چه خاطری گفتید از این ترازو رفته داشتید؟ بودم علمدار تقریبا 10-12 سالم بود گندم بخرم. بله. با اولاغ بار میکردیم می آوردیم. توی بازار یه ترازودار بود، یعنی از این ترازی ها داشت. موقعی که این شروع کرد اینا را بچشه گندما را، یه طرفش یه سنج میذاشتن، یه طرفش هم گندم میرخت. بله. خاطرم اینه که این جوها به من گفت که پسرم ببینم، نگاه کردم بهش همینطوری، گفت بله. گفتم بله. منم نمیدونستم این چی میگه. وقتی موقع کشیدن این بر که سنگ بوده، این بازوشو میچسبن اینجا. وقتی سوالای من پر شد، من دیدم بابا اینا همه 100 کیلو گندم میگرفتن. بله. الان 70 کیلو پر شده. بله به خاطر این بود. این خمیری کردیم نون محلی ماست، بهش جیرده میدیم. خانوما دارن زحمتشو میکشن، نون میپزن تنور. اسم نون چیه؟ جیرده. گرده میگیم. غیر از نون چیزی خاصی داره؟ شیرینه یا نه؟ نه این نمک میزنیم. نمک میزنیم بهش، روغن و نمک میزنیم. بعد تنورمون هم با هیزومه. بسیار عالی. هیزوم روشن میکنیم تا باشه دیگه. مهمونا ببینن. نه واردی میخواد. آره. اون تخته رو بی زحمت دختر رو بدیم. او دوستم بابونه. اون سفیده رو.
دخترام دوست دارن یاد بگیرن ها. بله اومدن نشستن مشخص میخوان یاد علاقه‌مندن. بگیرن که انشالله خیلی خوبه بچهای ما یاد بگیرن، عالیه. الان اتفاقا بچه‌ها به اینم ما میگیم تاپی. آها. اینو مثل همون نون تقریبا لباشو آره شبیه بربریه. قدیما حالا خیلی بزرگترشو میپختن، ما حالا دیگه اون خانم روش چیه میزنی اون موقع؟ تخم مرغ خالیه. بله تخم مرغ زعفرونه. بسیار عالی. خوب فقط داره خاموش میشه شاید نداره. خیلی کوچیک کرد. میبینم که شما هم دارید نون دوست داری نون درست کنی؟ بله. برای من جالبه خیلی از مثلا دخترها که همسن شما باشن شاید اصلا خودشون نیاد، شاید اصلا فقط دیدنش باشه، ولی من میبینم که علاقمندم هستی. Dalına da su vuracaksın. Besiyor Şöyle Ali. su vur. Yaxşı. O var. Vur duvara. Möhkəm vur. Orada bax qabağına vur. Orada ha. Yaxşı. Gördün? نه خوب که آره. نه خوب زد. برای بار اول خوب زد. بسیار عالی. خب شما گفتی که از تهران اینجا مسافری درسته؟ مهمونیم. بعد صاحب اینجا لطف کردن به ما لباس محلی دادن و گذاشتن که ما نون پختن تجربه کنیم. بسیار عالی. خودت نظرت چیه؟ خودت با این تجربه راحتی؟ بله خیلی لذت بخشه. چیز جذابی و لذت بخشه که بتونیم این کارا رو یاد بگیریم و تجربه بشه برام. بسیار عالی، بسیار عالی. شما فکر کنم از قبل بلد بودی نون زدن. من اولین بار شما الکی گفتی نه بار اول. نه بابا نزده. بار اولشه. من اصلا تو خونه میپزم نمیاد بیرون. دختر شماست؟ بله بله. من چون هفته یه بار دو بار درست میکنم نون تو خونه. بله. خب حالا رسیدیم که دوست داری این کار رو انجام بدی. خب و استاد اینجا نشستن دیگه. استاد بفرمایید. بله. برداریم به دستتون. تخم مرغ بزن روش یه ورش. آها بله بزن. کلش تخم مرغ باید بزنی همه جاش. پشت. نه پشتش باید آب بزنی. خب پشتش هم آب بزن قشنگ. آب. آفرین. حالا محکم باید بچسبونی به دیوار. بله. یک لحظه. بزن. اون طرفش آب زدی اون آره. طرفی که آب زدم. خب مواظب باش بزن. دستت نسوزه فقط. درسته؟ بله باید محکم به، بزنی. بسیار عالی، بسیار عالی. یعنی واقعا ما بدون هماهنگی بار اول هر دوتاشو موفق بودن. بله. نظر شما چیه آش خانم؟ ممنونم. نه میگم خوب نون زدن بچه‌ها یا نه؟ آره خوب زدن. غلط بودن. دیگه از این به بعد نونای صبح و شب اقامت اینا میپزن. بچه‌ها میپزن. بچه‌ها میپزن. مهموناتون میپزن. اینم نون محلی که بهش میگیم تاپی. دافه؟ تاپی. تافی. ها تافی که بزرگتره. تاپی. تاپی؟ بله تاپی. اونا گرده اونا تاپی. تاپی. بسیار عالی. ما تو بومگردی این امکان رو برای مسافرامون فراهم میکنیم که حداقل هر مسافری که اومدن اینجا یه بار پخت نون رو تجربه کنن خودشون. یعنی این میتونن تجربه کنن. بله. یه زندگی روستایی میتونن تجربه کنن اینجا. بسیار عالی، بسیار عالی. خب این ور فکر کنم این کوچیکای ما پخته شدن. بله آماده شدن. به به. بفرمایید نون داغ تنوری. هم داره. میدونستم الان همه مخاطبا اونوری رفتن دیگه بچه‌های حالا لپتاپ هم میگه مثلا چرا شونه تا جایی که بهشون Değerli cümle kalabilirsen fırsattan istifade eder. Gel söyle kendi.
بشتاش میگیم بهش ما. شماش میگین چی؟ بشتاش. بشتاش. یعنی 5 تا داش، 5 تا سنگ. آره اینم آخریش. آها. آره نمیشه دیگه. شما بلدی همونجا بازی کنی؟ من یه دست بار از اول ماشاءالله. یعنی من اون موقع اول میشدم بچه که بودم الان تمام شد. قدیم مردم قانع بودن. وقتی که روزی یه سالشون جمع میکردن حدود هر نفر 250 کیلو گندم حساب میذاشتن. مثلا یه خانه با 6 نفره جمعش میشه چقدر؟ 150 کیلو. بله. نه شش تا چند؟ نه 1500 کیلو 1500. جمع میکردن. قانع بودن به این. میگفتن ما همه چیز داریم. بعد یک گوسفند گوچه هم میبریدن، قورما درست میکردن. قورمه آره. زمستونا با همون دنبه گوسفند درست میکنن. آره قورما درست میکردن، صاف میکردن. اینا به اینا قانع بودن. الان زمان خیلی فرق کرده. یعنی روزی وقتی یه نفر روزی یه سالش جمع کرده این دیگه انگار همه دنیا مال اینه. دیگه همچشمی نبود. مثل قبلا واقعا همچشمی نبود. بهتر از این بود. مردم به هم دیگه کمک میکردن. اون چه بود؟ هر که مثلا یه همسایه یه غذای مخصوص درست میکرد به کل همسایه‌اش میداد. از اون غذا میفرستاد میداد. یا قورما وقتی که گوسفند میکشتن قورما رو درست میکردن فش و فامیل دعوت میکردن میآمدن دست جمعی باشن. دست جمعی میشدن. الان این کارا همش از بین رفته. آجا شما فکر میکنید چرا از بین رفته؟ چرا اینطوری شده؟ همچشمی شده. همچشمی. طمع کردیم. شما یه ماشینی داریم 1 میلیارد. من میگم باید ماشین من 2 میلیارد باشه. قانع نیستم. آفرین. بهلول داننده یه روز رفت قبرستان، حساش میکوبه سر قبرها، میگفت آی دروغ کن. میرفت اون یکی میگفت آی دروغ کن. مثل من یه نفر پیدا شد گفت بهلول تو چه میگه؟ از کجا؟ طرف میگفت چند تا کشتی دارم، چند قطعه زمین دارم، چند تا آپارتمان دارم. کو چی آوردی؟ کو الان ما شده کارمون اون. بله درست میفهمید. توی دنیا 2 تا موجود هست که شب روز کار میکنن. یکی مورچه شب، یکی زنبور عسله. مورچه جمع میکنه مصرف کننده، زنبور عسل جمع میکنه تولید کننده. اون گرتره که میاره تبدیل میکنه به عسل، به برامون، به غیر چیزا، به مون. منظورم اینه که تولید کننده باشی بهتره دیگه. مصرف انسان باید مصرف کننده نباشه. نه اصلا خودم. زنبورا حمله میکنن خانم آره؟ آره. میری الان حمله میکنن ها. میری بهشون براشون بهار نه غذا بذاری، آذوقه بذاری آره؟ برم آذوقه‌شونو بذارم که برای زمستون دیگه داشته باشن دیگه. بسیار عالی. گل آبیشنگ، گل یونجه. آره یونجه اینجا زیاده. بعد چی بگم دیگه؟ گلم دیگه. گلای زیادی هست اینجا. شقایق. عید پر شقایق میشه اینجا. Lele kandı nerede adı ben bunu içsem bari. Sen o içemezsin, içersen? Ya. İşten cezi gatan mı? Eğer pahalı içmezsen ha. Şalvar uzun atmışsın da bakalım.
اول بهار میخوای که آب شکر بدی به زنبورا، باید 1 کیلو عسل، 3 کیلو شکر قاطی کنی بذاری 1 روب بجوشه با آب، 2 برابر آب، یعنی 2 برابر آب. بله. بجوشه. وقتی که این 1 روب جوشید، به جوش آمد، سرریز میکنه این شیر. بله. مواظب باشه. بعد به حساب پتله گاز کم کنی، 1 روب هم همینطور ولم بسوزه. این خود به خود این عسل با شکر با آب قاطی میشه جرده مصنوعی. وقتی که هوا سرده، جرده بیرون کمه، باعث میشه ملکه تخم ریزیش بیشتر باشه. بله. بعد این همین اول بهار. یعنی عسلا رو وقتی جمع کردن؟ نه عسل نیست دیگه. اول بهار حالا تازه زمین سبز میشه. بله. بیرون جرده درختا قرباز نکردم، هنوز گرده نداشتن؟ قرباز نشن، جرده کمه، مگس گشنه میمونه. آره. اینو کمکی میدید که؟ کمکی میدیم که تخم ریزی نیروش زیاد باشه، فصل عسل نیرو داشته باشه، بشر داشته باشه. بسیار عالی. یکی هم این الان آخر تابستونا باز همون کاری میکنیم، باز برای زمستون همه روزی داشته باشه، همه نیروش زیاد باشه تا از زمستون در بیاد. بله. بسیار عالی. دست شما در نکنه. نه گفتم این شبهه پیش میاد، بعضیا میگن که آب شکر میزنن یا آب شکر نمیزنن. نه، این تو این فصل باید این کار انجام بگیره تا این 2 تا فصل باید این کار انجام بده که زنبور از دست نره. الان ببین همه جا خوش شده. بله. بیرون جرده نیست. بله. بس زنبور تخم ریزی نمیکنه. بله. اذیت میشه. باید تربیت کنی که تا تخم ریزی کنه. بله درسته. دست شما درد نکنه. درست می‌فرمایید. الان اسمش گذاشتن ژله رویا. بله. شنیدن دیگه. بله. گیرمی میفروشن. بله. البته اینا تقلبشون زیاده. خیلی. انگار سیر نشدم، من دوباره برمیگردم علف پیدا کنم بخورم. اونایی که دیر میکنن عقب وای میسن دنبال شکمو هستن. آره. نشدن دنبال علفن. از آره. صبح رفتن. بله. سیر نشدم انگار. بیاین نزدیکتر. بریم جلوتر. پس شب اینجا گوسفندا رو نگه می‌داری تا فردا برن دوباره چرا دیگه. آره. باز طلوع آفتاب میرن باز صحرا. اینجا استراحت میکنن شبا. این دوباره. آره. این دوباره زنگوله داره، اون یکی دوباره آره. سفیده. O da sal düzülür müsün sırayı? Yanda kaldı. خدا قوت. زنده باشین. خسته نباشین. سلامت انشالله. خسته شدین. قربون شما. بفرمایید. در خدمتیم. بفرمایید. الو چرا سنده؟ سلام. خوبی دم خانم، خواهش میکنم بفرمایید. سلام. بفرمایید بشین راحت بشین. سلام. بفرمایید. Hala Türkiye'den yoktu ki Allah'ın. Türkiye'den olsa diğer kurda geldi. Alo. Alo. Ha hadi.
Hanımefendi hem bir adını Baba soralım. filmi götürdü biricim her bir kadın olmuş. Sana kalan məhətət de. Millet hasisa. Neyse fendeki götürdü ne kadar. Bu məsələ açıq. 3 aşağı dedi. 2 dənə. Barılar zayıf oluyor. Götürmüyor. Ne ben de portakal. Sen maşın halar dağılına gel. Sen maşın halar dağılına gel. Mama gelince gətir. Ben motorla gir. Ben maşınla gir. İçersiz ne ya? O yolda gelir artık. Kim gelir? Gözüm götürürüm də maşını öndədir. Git ha orada. Şeyler برای امشب زحمت کشیدن چی درست کردی؟ قیمه درست کردیم براتون انشالله که خوشتون بیاد. بله بسیار عالی. و گوجه هم سرخ می‌کنیم برای همون کنار قیمه. آها کنار قیمه. چه جالب تو کنار قیمه گوجه سرخ شده می‌ذارن. بله میذاریم. سیب زمینی سرخ کرده گوجه. بله سیب زمینی کرده. گوجه نمی‌ذاریم. به به بسیار عالی بسیار عالی. دست شما در نکنه. ما که بهش میگیم سالاد شیرازی درسته؟ آره ما هم سالاد شیرازی. یعنی اینجا هم بهش میگن سالاد شیرازی. بله. بسیار عالی. این ورشونو باز می‌کنم. تعداد زیاده میخوایم این وره سفره بذاریم تو این فضای خونه قدیمی زیبا. چقدر سفرهش هم قشنگه. اینجا اینم کنار این باشه که زیادیم. بفرمایید. به به. و این سالات های شیرازی اومدن و مامان جون بیا باشه. بفرمایید. Hoş geldiniz. Aynen. خوش geldi. یک کلمه دیگه یاد همش بگیری هم از دیگه تو ترکیه همین ساقل بس. خلاصه میشه دیگه. یعنی ممنون یعنی چی؟ نه خوش geldi. یعنی خوش آمد. خوش آمد. خوش آمد. یه هفته بمونین اینجا زبون ترکی هم یاد میگیری. مثلا قاشق وارن گچ. عاشقان اونا رو بلدم دیگه. اینا خوب بلد. خیلی خوش آمدید. بفرمایید. خونه خودتونه بفرمایید. تعارف نکنید. بفرمایید خونه خودتونه. از شومنه فیلم برداره کن. بله گرفتم. آره. این یک در واقع غذای ایرانیه به اسم قیمه درسته؟ بله قیمه. قالان 2 tane yaparım ondan sonra kalan başlıyor. یه لحظه وایسا. مال اینا بین. باشه یه لحظه نده. نه نمیخواد. نه بگو چون. نمیخواد عزیزم. ببین نمیخواد دیگه سومای دخترها میرن اون بابا این چرت و پرت. بذار اینجا اینو بذاریم. کمک کنم میشن میرن. خانه اینجوری خوش میشه. جمعه خورشش هم بکش کنارش. بچم بریم. همینطور میچینم میره. نه خوبه.
این همه راه ها آمدم قربون شما سلامت باشین. یعنی ماشاءالله ما تعدادمون زیاده، قشنگ یک آقا پوریا قاشقا رو پخش کن نه اینو نزده بودیم 48-93 نه همین حیفه برای من کم بگو بکشم کم بکشیم اینو کم بکشیم خیلی کمه یه ایرانی میگم این چیزاش قشنگه، این دور هم بودناش، این با هم بودناش. و الان من نمیگم فقط تو ایرانه ولی کلا خیلی کمتر اتفاق میفته. ایران تعصب فامیلی زیاد داره. تعصب فامیلی زیاد داره. چه تعصب همشهری زیاد داره. ایرانی‌ها کلا از نسل به نسل مهمان نواز هستن. از همه ملت که هستن از همهشون همونطوری. بسیار عالی. شما هم همینطور بودین، دست شما درد نکنه. چه عربا چه لورو. بله. فرق نمیکنه همهشون. آقای ابراهیمی من خانومتون میبینم الان با فاصله نشستن، چیه داستان؟ نه الان خسته شده اونجا نشسته. آقای ابراهیمی چند سال پیش ازدواج کردین؟ 50 سال. 50 سال پیش ماشاءالله ماشاءالله. بعد خانومو دوست داشتین، عاشقش بودین؟ بله. باریکالله باریکالله. اگر دوست نداشتم این همه دختر توی دهمون بود، نمیرفتم از یه ده دیگه. خب نه من میخوام بگم بعضیا دوست داشتن بعضیا نه، عاشق هم دیگه بودن، بعضیا کارهای انتحاری هم میکردن. سابقا رسم ما این نبود که پسرها با دخترها قبلا آشنا باشن. بله بله. نبود. وقتی پسر یکیش انتخاب میکرد اگر پدر مادرش قبول میکرد حرف اون بود. بزرگتر به بزرگتر گوش میکردن ولی احترام میذاشتن. حرف اون پدر مادر بودن. خب ما الان پدر مادر دختره باشه چه پسره باشه. بله. ما الان خواهرتون فکر کنم یه چیزی میخواد تعریف کنه راجع به گذشته آشنایی شما، درسته؟ خواهرم بشه دیگه. بله اینا فامیل بودیم دیگه کلا. دندادش هم فامیلمونه. بعد اینا که سیغه که خوندن دیگه گفتن عروسی نکنن، یعنی اینا رفتن کوه بالای کوه سبزی جمع کنن، سبزی محله جمع کنن. تاریک هم بود هوا دیگه. صبح گفتن تاریکی بریم، گفتم میترسن، یعنی وقتی میخوام برن جمع کنن برن بیارنش. گفتم میترسن این موقع برن. بعد گذاشتن تو برگشتن. بعد از ظهر اینا از کوه برگشتن، سبزیاشون هم همراهشون بود. به منم گفتن، داداشم به من گفت که با دوستش بود می‌خواستین بدوزه بیاره. به من گفت آره دیگه. به من گفت تو برو اینو بغلش کن بگیر نگه دار. منم دست پام افتاد، کوچیک بودم دیگه، میلرزیدم، گریه میکردم. همراه این راه افتادم. اینا مال یه دهات دیگه بودن، مال دهات ما نیستن. همراه هم داداشم راه افتادم، داشتم میرفتم، هیچ کارم نمیکردم. بعد داداشم اومد دیگه اینو گرفت، این گریه میکرد میگفت منو بذارن زمین، منو بذارن زمین. دیگه آوردن گذاشتن خونه دایی. بعد گفتن حالا اونجا میان پیدا میکنن. گفتم میان پیدا میکنن، آوردن گذاشتن عموی مادرم. خونه عمو 3 تا جا عوض کردیم. بله. منو با دخترم شوهرم که دوباره فامیل من با پسر خالم ازدواج کردم. منو گذاشتم پیش زنداداشم که مثلا هواشو داشته باشیم، گریه نه. ما همون ستایی گریه میکردیم همراهی. بس فامیل هم بودن؟ آره فامیل بود. مادرش ازدواج میشه که فامیلی اتفاق میفته. بله من خودم با پسر خالم ازدواج کردم. اینم مال دختر دایی که بود، آنا بود. آره دختر دایی بودن، دختر دایی. نوه دایی مادرم بود. آره. بعد خلاصه که هیچی. ما گفتیم دیگه یه جشنم گرفتیم براش، 3 روزم اتفاقا زدیم رقصیدیم. بعد اینا از اونجا اومدن از اون دهات، انقدر اینو دعوت کردن زنده داشتم، باز من گریه میکردم. عروسی‌ها چندین روز اتفاق. آره بعد چند روز که نگه داشتیم، بعد 3 روز خودمون زدیم رقصیدیم، همه دهات دعوت کردیم، شیرینی چای دادیم.
دیگه خانم من میخوام اینو بدونم نتیجه گیری میکنیم این آقا که خوشتیپ که اینجا نشسته ایشون که خانمشه توی قبل ازدواج یعنی برای موقع ازدواج دزدیدنش. بله. یعنی دزدیدش کجا بردش؟ آورد خونه دایی بزرگم دیگه. من اینو میخوام باید عقدش کنم. آره. باریکالله باریکالله. الان که استاد میخواد بیاد برامون چی بزنه گیت ستار سنتور جان اومدی آتیش کدت هم خیلی خوبه حاج خانم دست درد نکنه خواهش میکنیم خیلی خوش اومدیم دست درد نکنه نشد نه وسط میدان های داداشی بینم پای باشی ستا کنیم به پایی پلنگی ردم باشی پلنگی ردم باشی دادا و جان دادا محلی بخوان فقط رو بلی غیرتیت مازندران ایران البر تهران ایران البر تهران